کیک طالبی یکی از اون کیک های ساده و در عین حال دلپذیره که بافت نرم و طعم ملایمش همه رو عاشق خودش میکنه. سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. بریم با هم دیگه قدم به قدم مراحل تهیه این کیک لطیف و فوق‌العاده خوش عطر و طعم رو ببینیم. خب بریم سراغ درست کردن کیک. احتیاج داریم به یک پیمانه پوره طالبی. داخل غذاساز میریزم طالبی رو، بعد اون رو از صافی رد میکنم تا آب اضافی نداشته باشه. اون پوره‌ای که توی صافی میمونه رو برای داخل خمیر کیک استفاده میکنیم. اون آبی که از صافی رد شده به اندازه نصف پیمونه میشه تقریبا. برای کرمی که قراره روی کیک بریزیم احتیاجش داریم. دوست خوبم، ممنونم که با من همراه هستید و خوشحالم میکنید اگر این همراهی رو تا آخر ویدیو با من داشته باشید. لطفاً لایک ویدیو رو فراموش نکنید. اگر عضو کانال نیستی به بنده افتخار بدید، دکمه سابسکرایب رو بزنید و زنگوله اطلاع رسانی رو فعال کنید تا هر زمان ویدیو جدید داشتم از اون مطلع بشید. ممنون. پوره طالبی و آب طالبی رو کنار میذارم. بریم سراغ درست کردن خمیر کیک. 3 تخم مرغ همدمای محیط رو توی ظرف میشکنم. 1 پیمونه بهش شکر و وانیل به اندازه 1 قاشق چایخوری اضافه میکنم. با همزن میزنم تا کاملا هجین بشه و رنگش هم روشن شه. حالا وقت اضافه کردن روغن مایع به اندازه نصف پیمونه است. اضافه میکنم و در حد مخلوط شدن هم میزنم. پوره طالبی رو بریزیم و دوباره در حد مخلوط شدن هم بزنیم. دو پیمونه آرد سفید قنادی رو 2 مرتبه توی ظرف دیگه الک کردم. مرتبه سوم رو به همراه 2 قاشق چایخوری بیکینگ پودر روی مواد تر کیک الک میکنم. این الک کردن رو هم طی 2 تا 3 مرحله انجام میدم و با هر بار الک کردن به صورت دورانی هم میزنم. خمیر کیک کاملا یک دست شده. کف قالب یک کاغذ روغنی میذارم، خیلی کم چربش کردم. خمیر کیک رو داخلش میریزم. تو این فاصله فر رو هم با دمای 180 درجه گذاشتم. یک ربع کاملا گرم شده و کیک رو داخل فر قرار میدم. 40 تا 50 دقیقه زمان میبره تا بپزه. حتما آخر پخت با یه سیخ چوبی امتحان بکنید. اگر بهش نچسبید کیکتون آماده است. خب برای درست کردن کرم کیک هم به 1 پیمونه شیر، 2 قاشق غذاخوری نشاسته ذرت و 2 تا 3 قاشق غذاخوری شکر اضافه میکنم. شیر سرد باشه و خوب هم میزنم تا نشاسته کاملا حل بشه و میذارم روی حرارت ملایم و مدام شروع میکنم به هم زدن. ببینید رفته رفته کرم داره غلیظ میشه. به این غلظت که رسید نصف پیمونه آب طالبی رو اضافه میکنم. نوک قاشق چایخوری، خیلی کم، حتی از اینی که داخل ویدیو دیدید کمتر وانیل اضافه بکنید برای عطر دهی خیلی کم. بیشتر بشه کرمتون رو تلخ میکنه.
و بعد هم 15 گرم کره اضافه میکنم. مدام هم میزنم تا کرم غلیظ‌تر شه. خب کرم آماده است. از روی حرارت بر میدارم. کیک هم پخته. 10 دقیقه هم گذاشتم توی قالب موند. بعد لبه های کیک رو از قالب جدا میکنم. برش میگردونم. کاغذ روغنی رو هم که با آرومی جدا کردم میذارم روی توری خنک کننده. کیک که خنک شد کرم رو روی کیک میریزم و اون رو پخشش میکنم. به هر شکلی که دوست دارید تزیینش کنید. من با طالبی خرد شده و یه مقدار خلال پسته تزیین کردم. از عطر و طعمش اصلا تعریف نمی کنم. دیگه خود ویدیو گویای همه چیز هست. عطر و طعم بی‌نظیری داره. بافتش هم که کاملا توی فیلم مشخصه. پیشنهاد میکنم حتما درست بکنید. درست کردید برای من هم بنویسید تو بخش کامنت ببینم خوشتون اومده یا نه. خیلی عزیزین، ممنون که تا آخر ویدیو با من همراه بودید. خیلی مراقب خودتون باشید. نظر، انتقاد یا پیشنهادی داشتید حتما برام بنویسید. با جون و دل میخونم و جواب میدم. تا ویدیوی بعدی، خدا.